رادیو. سلام، به استودیوی شماره 2 میریم. دوست عزیزم حاج زنبور عسل یکی از اشعار عرفانی استاد حداد عادل رو در وصف مقام عظمای ولایت میخونه. ای زنبور طلایی، نیش میزنی بلایی. یه روز توی دمشقی، یه روز تو کربلایی. پاشو پاشو بهاره، گل وا شده دوباره. بشار بدقواره، بد جور تنش میخاره. کندو داری تو صحرا، سر میزنی به هر جا. تو سوریه گرفتن سگاتو چلتا چلتا. پاشو پاشو بهاره، عسل بساز دوباره. عسل چیه بیچاره، موقع الفراره.